زبان آشنا یعنی من یه چیزی بگم که با روحیه اون، با ذهن اون، با دانش اون ارتباط بگیرم و دقیقاً فرض رو بر این بذارم که این آدم در زمینه کاری من صفره، یه بچه 7 ساله است. درک میکنه من چی میگم؟ و بعد کاری کنم که محتوا مجذابیتی که داره باش تایم خوب بگیره، سیو و شیر خوب بگیره، الگوریتم اینستاگرام رو بلد باشم، آموزش ببینم. تا دلتون بخواد آموزش رایگان در اینستاگرام هست. الگوریتم دائما در حال تغییره. همین الان 2 هفته است که خیلی از آیتم‌هاش تغییر کرده و اینکه چه اتفاقی در الگوریتم میفته و چقدر رو کار ما تاثیر گذاره میتونم بهتون بگم. تاثیرش نهایتاً 20%. چیزی که همیشه در اینستاگرام برنده است محتوای خوبه. سال قبل هشتگ خیلی مهم بود، ورودی اکسپلور الان قبلا هم مهم بود، الان مهمتر شده. فلان ساعت پست بذارم، فلان ساعت استوری بذارم، اینا تغییر میکنه. تا پارسال مثلا توصیه میکردن که ریل هاتون نهایتا 1 دقیقه باشه، الان میگن تا 3 دقیقه هم میتونی بذاری. چه 1 دقیقه بذاری چه 3 دقیقه، محتوا اگه خوب نباشه دیده نمیشه، اگه خوب باشه هم دیده میشه. تمام شد. حالا ما بر اساس شغلی که داریم، صنفی که داریم، عمومی بودن مخاطب هدفمون هم باید برنامه‌ریزی کنیم بازدید هامون. برای مثال کار خودم، من میگم من بیزینس کوچ نیستم، تحصیلات مرتبط با بیزینس داشتم، بیزینس هم داشتم، به 1000 بیزینس استارتاپی و اسمال مدیوم بیزینس و سازمانی خدمت کردم. الان مربی رشد کسب و کار خانم‌های کارآفرینم. دیدی چی شد؟ از کسب و کار رسیدم به کسب و کار کوچیک، از کسب و کار کوچیک رسیدم به جنسیت خانم کارآفرین. و در جامعه هدفی که ما الان برای این برند در نظر گرفتیم، خانم کارآفرینی که میتونه مخاطب هدف ما باشه کسیه که حداقل 1 سال هست که بیزینسش رو شروع کرده. کسی که بیزینس نداره ما اصلا بهش مشاوره نمیدیم و معمولا در آموزش هامون نمیذاریم ثبت نام کنه، چون ما در ایده پردازی کمک نمی‌کنیم. سالهای قبل می‌کردیم، الان نمی‌کنیم. استراتژیمون تغییر کرده. تقویت سبد محصول انجام میدیم که یکی از کارهای مهمیه که انجام میدیم، اما رو ایده پردازی کار نمی‌کنیم. خب حالا ببینید چقدر این قیف تنگ شد. بیزینس، اسمال بیزینس، خانم کارآفرینی که کسب و کارش رو راه انداخته. چقدر مگه تو ایران داریم؟ واقعا من انتظار دارم پستان بازدید میلیونی بگیره. اگر هم بگیره اون میلیون نفرها مشتری من نیستن. پست من دیدن خوششون اومده. مثل اینکه الان خیلی از بیزینس کوچ ها برای اینکه پست هاشون دیده بشه دارن در مورد منابع انسانی پست میذارن. پست های منابع انسانی رو کی میبینه که بازدید میلیونی بالا میره؟ مدیرا که وقت ندارن بیان ببینن، کارمندا دارن میبینن. اومده تو محتواش از کارمند دفاع کرده، 5 میلیون کارمند برای هم شیر کردن. از این 5 میلیون کارمند آیا مشتری برای اون بیزینس کوچ در میاد؟ معمولا در نمیاد. میخوام بهتون بگم هر بازدیدی که الان میبینید بررسی کنید، ببینید اصلا بیزینسی که دارید میبینید این همه مخاطب داره که داره بازدید میلیونی میگیره و این بازدید میلیونی براش آورده‌ای داشته که بتونه دغدغه ذهن شما باشه که صبح تا شب بگید 1000 تومان بازدید نگرفتید، 2000 تومان بازدید نگرفتید. تسلط داشته باشید روی هر بخش از بیزینستون، نذارید که آزار دهنده بشه، وگرنه پرت میشید بیرون، بعد میگید که فروشم خراب، بازارم که بده، شب عید امسالم که اینجوریه، هم ماه رمضونه، هم دلار گرون شده، هم اینه هم اونه، تمام. نمیگم این چیزا تاثیر نداره، خودم هم بیزینس دارم، اما اگر مدیریت بشه آسیبش حداقله. اگر من الان به عنوان صاحب کسب و کار دارم از 20% ظرفیتم استفاده میکنم، در همچین شرایطی باید از 70% ظرفیتم استفاده کنم. هیچ کدوممون از 100مون استفاده نمیکنیم که بتونم تاب‌آوری کنم، بتونم بحران رو رد کنم. در هر صنفی که هستید الان، در این چند نفری که هستیم، میدونید که آدم‌هایی هستن که در حوزه شما موفقن، تو همین بازار، تو همین دلار عجیب غریب. حالا یه سری میگیم نمیدونم طرف رانت داره، لینک داره، پارتی داره، ولی یه سری هم خودمون میدونیم که هیچی هم ندارن اما موفق، مهارتاشون رو دارن تقویت میکنن.
شما به اون صاحب کسب و کار مهارت بازاریابیتون رو تقویت کنید و مهمتر از اون مهارت بازاریابی محتوا در اینستاگرامتون رو تقویت کنید. خودتون متوجه تغییر نتیجه میشید. اگر پیجاتون خسته است، دیگه آمار نمیده، هر چقدر محتوای خوب میذارید جواب نمیگیرید، نترسید، پیج تغییر بدید. کم کم با استراتژی محتواهای اون پیج قبلی رو میارید تو پیج جدید. چه اشکالی داره؟ آدمای جدیدی میبیننتون. در بیزینس نترسید، رها باشید و آزاد. خب از چی گفتیم؟ از ذهنیت کارآفرین گفتیم، از بخش‌بندی مشتری گفتیم، از ارزش پیشنهادی، جمع‌بندی بیزینس مدل گفتیم، از اهمیت بازاریابی و نکات بازاریابی محتوا هم گفتیم. تمرینم برای هر آیتم دادیم. حالا میخوام برم سراغ این که ببینم اگه همه این کارا رو کنم چجوری رو فروشم تاثیر میذاره؟ آیا تاثیر میذاره؟ یه چیزی بهتون بگم، چرا تمام این کارهایی که قبل از این گفتیم و کارهای خیلی جزئی تری که در دل این هاست و الان فرصت نمیشه در مورد صحبت کنیم مهمه؟ چون داره مسیر مشتری و سفر مشتری منو میسازه. سفر مشتری چیه؟ سفر مشتری از اون لحظه‌ای که مشتری داره من سرچ میکنه بر اساس نیازی که داره تا لحظه‌ای که از من خرید میکنه تا اون لحظه‌ای که به من وفادار میشه. هر چقدر بازاریابی قشنگتر، پیام خوشگل‌تر، نظم بهتر، اعتبار بهتری از خودم نشون بدم، این سفر رو برای مشتریم قشنگ‌تر چیدم که نتیجهش به توی فروشم خودنمایی. پس هر وقت که فروشت خراب شد برگرد عقب، ببین کجا خرابه. مشتری دیگه با محصولت حالش خوب نیست، سلیقه‌های بازار تغییر کرده، خوب خودتو معرفی نکردی، صدا درست نرسیده. داستان چیه؟ اونا رو درست کن، فروش درست میشه. خب در فروش حواسمون باشه اولا خواهشاً در فروش خدمتگزار باشیم. فقط به عدد فکر نکنید. در فروش چه فروشنده هستید، آنلاین شاپ دارید، هنرمندید، مدرسید، حسابدارید، درمانگر هستید، در فروش خدمتگزار باشید و این خدمتگزاری رو به مخاطب نشون بدید. دوره تکنیک های زرد فروش نیست. مخاطب آگاه شده، مخاطبو بترسون بفروش، وعده الکی بده بفروش، یک بار شاید بخره، دیگه نمیخره. در فروش خدمتگزار و صادق باشیم. انقدر انرژی قشنگی انتقال میدیم که 100 برابرش بهمون برمیگرده. از تو دل محتوامون این انرژی حس میشه. و حواسمون باشه فروش فقط معرفی محصول نیست، هنر متقاعد کردنه. چجوری متقاعد میکنم؟ با محتوام، با لحنم، با احترامی که به مشتری میذارم، با اعتماد سازی که میکنم، با خیلی از کارهای اصولی. هزاران تکنیک در فروش داریم بچه‌ها، هزاران تکنیک که همشون با کیفیت نیستن. و متاسفانه یه سری از چیزهایی که میبینیم در آموزش ها اصلا تکنیک نیست، ترفنده. یان میاد همه گیر میشه، همه با هم خنثی میشه. طرف میاد میگه من دارم تکنیک یاد میدم که یه دفعه فروشت 100 برابر بشه، این کارو بکن. بذارید مثالشو بزنم. یه آموزشی داشتم میدیدم تو یکی از پست‌های اینستاگرام، مدرس گفتش که اگر دفتر کار داری، وقتی که مشتریتون میاد با قهوه ازش پذیرید. این کار باعث میشه که تاثیر قهوه روی مغزش عملکرد مثبت داشته باشه و درصد فروش شما رو بالا ببره، بدون اینکه بخواید خیلی تلاش زیادی برای مذاکره بکنید. یه 1000 نفری هم پایین دست زده بودن و سیو کرده بودن و شیر کرده بودن. نتیجه چی میشه؟ 1000 تا صاحب کسب و کار اینو دیدن. اگه بخوام درست فکر کنن، منم فهمیدم، آقای ایکس هم فهمیده، خانم ایگرگ هم فهمیده که قهوه در پذیرایی میتونه فروش افزایش بده. حالا این از نگاه دیگه میشه نگاه کرد، اما که این ترفند قهوه بده چون کافئین داره این حالش خوب میشه، تو بدون مذاکره میفروشی. اولین حسی که به آدم‌ها دست میده وقتی این مهارت رو بلدن،
اولین دفتری که خودشون میرن به عنوان مشتری، میگن قهوه که میاره، میگه ببین این اومده امروز به ما بندازه، من خودم این تکنیک رو تو این استا دیدم. بعد خودش هم تو مقام صاحب بیزینس میره اینو اجرا میکنه که به قول خودش بره بندازه. بعد این بندازه دفعه همه با هم کنسا میشه. به جایی که بیاد بگه شما احترام مشتری رو نگه دار، توی دفتر ازش پذیرایی کن، در شأن برندت که مشتریت احترام بذار، این اثر داره، روی لول برندت اثر داره، روی وفادارسازی مشتری اثر داره، تبعات خوبی برات داره. اگر خودش مشتریت نشه تو رو به دیگران توصیه میکنه به خاطر اون احترامی که دیده، خوبی میاره، میاد یه همچین توصیه میکنه. اینا تکنیک نیست، ترفنده. 1000 نفر با هم میبینن، 800 نفر میرن همه با هم انجام میدن، میخورن تو دیوار برمیگردن. تکنیک اگر تکنیک باشه برای همه بیزینس ها تا قیامت قابل اجراست، بدون اینکه تکراری بشه. پس حواسمون باشه که داریم تکنیک های فروش چه جوری فکر میکنیم. خب 3 تا چیز میخوام بپرسم، 3 تا اصل مهم اول بگم بعد بپرسم. در فروش اول اعتماد مشتری رو جلب کن. چه جوری؟ مردم از کسی خرید میکنن که بهش اعتماد میکنن. خودمونم همینی، باش ارتباط میگیرن، اعتماد سازی میکنی، محل کارتو نشون میدی، نوع تولیدتو نشون میدی، بسته‌بندی تو، رضایت مشتری رو، قبل از مصرف چه حالی داشته، بعد از مصرف چه حالی داره، تجربیات واقعی تو میای نشون میدی، رابطه انسانی با مشتری که اون مخاطب در از پشت اون گوشی نشسته برقرار میکنی. در مذاکره ها صادقانه رفتار میکنی، اغراق نمیکنی، اطلاعات درست میدی. اگر مشتری دست روی یک محصولی میذاره که قطعاً قراره بخره اما براش خوب نیست، بهش توصیه میکنی که با توجه به شرایطی که میخوای این محصول مناسبت نیست، من میتونم محصول دیگه بهت پیشنهاد بدم. اعتماد سازی پس در فروش خیلی مهمه. مورد بعدی اینه که باید ارزش محصول رو به مخاطبت نشون بدی. شفافیت در ارائه محتوا و اطلاعات باعث میشه که مخاطب حالش خوب باشه که از شما خرید میکنه. مثلا یه چیزایی گفت من نشیده بودم، خیلی خوب بود، خودمون هم شده دیدیم، مثلا میریم یه خرید میکنیم، یه نکته بهمون میگیم چقدر جالب بود من نمیدونستم، سورپرایزمون میکنه، خوشمون میاد. اگه ازش هم خرید نکنیم، اون آدم یه چیز خوبی تو ذهن ما بسته که ما بعدن یا مشتریش میشیم یا اونو به دیگران توصیه میکنیم. ارزش محصول رو ما الان در حال حاضر با توجه به قدرتی که اینستاگرام داره، از طریق اینستاگرام خیلی خوب میتونیم به تصویر بکشیم و از طریق وبسایتمون اگه در بستر آنلاین باشه. حالا من صرفا فقط مثال اینستاگرام رو میزنم، تمام این چیزهایی که در اینستاگرام صدق میکنه در سایت هم باید قابل اجرا باشه، سبک محتواش تغییر میکنه. و یکی دیگه از موردهایی که توی فروش من میتونه یک اصل باشه و تاثیرگذار اینه که پیشنهاد جذاب همیشه در چند تم برای مشتری‌ها و مشتری وفادارم داشته باشم. ببینید تو فروش یک صاحب کسب و کار باید هوشمند باشه. چند دسته محصول داره. محصولی داره که سودش خوبه، فروشش هم خوبه. محصولی داره که سودش خوبه، فروشش کمه. محصولی داره که سودش کمه، فروشش بالاست. محصولی داره که نه سود داره نه فروشش خوبه. داریم دیگه تو سبد محصولمون. آیا با همه اینا میشه یکسان رفتار کرد؟ نه. بعضی از محصولا رو باید با تخفیف و جشنواره فروخت. بعضی از محصولا رو باید سر به سر، یعنی فقط پولش برگرده باید بفروشید. بعضی از محصولا رو به هیچ وجه نباید روش تخفیف بذارید. همیشه باید انقدر اشراف طبقه بندی محصول و خدمات داشته باشی که برای هر طبقه پیشنهادات ویژه طراحی شده باشه. حالا پیشنهادات ویژه مناسب کیه؟ من همینطور که چند دسته محصول دارم، چند دسته مشتری دارم، مخاطب دارم. مشتری که سالی یه بار از من خرید میکنه، مشتری که در زمستان کسب و کار من هم از من خرید میکنه با دفعات بالا، حجم بالا. مشتری دارم که دفعات کم از من خرید میکنه اما مبلغ منه. با این نگاه طبقه بندی کنید محصولتون و مشتری هاتون رو. حالا بیاید تو فروش ببینید برای اینا دارید چیکار میکنید. پیشنهاد ویژه دارید برای اینا رو حمایت میکنید، ساپورتشون میکنید، چون اگه شما نکنید
انقدر همکار شما در اون صنعت زیاده که اون میاد این کار انجام میده. پس تو فروش اعتماد سازی کن، ارزش محصولت رو نشون بده و همیشه برای ارائه پیشنهاد جذاب، چه به صورت گروهی چه به صورت شخصی سازی شده، آماده باش. و حواسم باید باشه که من در فروش همیشه باید از خودم این سوال رو بپرسم: چرا باید مشتری از من خرید کنه؟ سال به سال جواب این سوال استراتژی های منو تغییر میده. پارسال فلان محصول آوردم خوب جواب داد، فلان خدمت رو طراحی کردم خوب جواب داد، تا 5 سال پیش خوب جواب میداد، الانم جواب میده. چرا مشتری باید هنوز از من خرید کنه؟ چون من خیلی خوبم؟ نه. چون من خودم میدونم کیفیتم خیلی خوبه؟ نه. جواب قانع کننده برای این سوال پیدا کن. بشین بابتش استراتژی در بیار، برنامه در بیار. بریم سراغ نکات فروش. تا اینجا سوال؟ خب بچه من الان پیام خانم توسلی رو دیدم. خانم توسلی برای شما اسمس اومده ولی برای خیلی از بچه‌ها نیومده. برای خیلی ها نرفته. اینو باید بپرسیم از این سمینار که چرا همچین اتفاقی افتاد. خب حالا فیلمش میمونه دیگه، همه دسترسی دارن. بچه سوال ندارین تا اینجا؟ هر کی سوال داره در مورد محتوا یا هر چیزی که هست لطفاً بپرسه که من برم رو بخش فروش. سوال که میدونم دارید نمیپرسید. الان راجع به محتوا بخوایم حرف بزنیم همه تا صبح سوال داریم. حالا وقت اینه که با توجه به ساختاری که توضیح دادم، از اینکه از کجا به کجا رسیدیم، ذهنیت یک صاحب کسب و کار چجوری باید باشه، باید نقشه راه داشته باشه، بازاریابیشو تقویت کنه، بازاریابی محتواشو چجوری تقویت کنه، چه نگاهی به سبد محصولش، به مشتریش، به دغدغش، به مکالمه‌های ذهنیش داشته باشه، میخوام وارد فروش بشم. و یه توصیه کنم: زمانی که فروشمون خرابه یا حتی خوبه، سرمون به کار خودمون باشه، روی کار خودمون متمرکز باشیم، چه در شرایط خوب چه در شرایط بد. تمرکز بیش از حد روی کار رقبا انرژی کار رو از ما میگیره و ما رو میبره به حاشیه. بارها اینو در پروژه های مختلف تجربه کردم با کلاینت ها. کلاینتی که حالش خرابه، بیزنسش هم داره رشد میکنه، اما سرش تو کار رقیبه یه جایی سقوط میکنه. خودش داره رشد میکنه، داره پتانسیلاشو میبینه، اما هر روز سرش تو کار اونه. چه آماری گرفت من نگرفتم، دیدی چی فروخت من نفروختم، دیدی چه محصولی آورد من نیاوردم. بابا به جای اینکه انرژی رو اون بر بذاریم، به کار خودمون بذاریم. من خودم به اعتقاد قلبی و شخصی خودم در این سالهایی که بیزینس داشتم اصلا اعتقادی به یعنی اسمی به اسم رقیب در ساختار کسب و کار من وجود نداره. هم از نظر من همکارم و دنیا بر قاعده فراوانیه. تمرکزمو روی کار خودم میذارم، ناآگاه نیستم از اینکه تو بازار چه اتفاقی داره میفته. آگاهی فرق داره با رقابت منفی. آگاهم. اتفاقا مدلی هم که من سبکم اینه که هر کی داره هر کاری میکنه، نه همه اگر دارن یه کار میکنن من اون کارو نمیکنم. مثلا اگر همه بیزینس کوچ های ایران دارن توی هتل قلب همایش برگزار میکنن، من این کارو نمیکنم. سرمون تو کار خودمون باشه، سبک خودمون رو داشته باشیم، رشد اتفاق خواهد افتاد. تک تک توصیه هایی که دارم میکنم آیتم ها و باگ هایی که واقعا رو فروش اثر میذاره. یکی از کلاینت هایی که من داشتم، یه برندی رو ما برای ایشون بالا آوردیم، برند خیلی قوی بالا اومد. یعنی در عرض 3 ماه در تست کمپین 1,200,000,000 فروخت. تست کمپین
حوزه آموزش، یک برند از صفر. اما انقدر این بنده خدا هر چقدر ما مدیریت کردیم، کنترل کردیم، دعوت به آرامشش کردیم، سرش تو کار رقیب بود، یه جا فرم دستش در رفت. تقریبا چیزایی که چیده بود خراب شد. اینا همه هزینه داره، تبعات داره، فیدبک منفی داره، حال خراب داره. اگه فروش خوب میخوای، اگه کسب و کاری میخوای که حالش خوب باشه، ساختارش خوب باشه، حال خودتو خوب نگه دار، آگاه باش از بازار. اما سرت تو کار بقیه همکارا انقدر نباشه که حالت خراب بشه. بریم ببینیم فروش چه خبره. اولین کاری که باید در فروش انجام بدیم و منجر به افزایش فروشمون بشه اینه که مشتریهای خودمون رو تبدیل به مشتریهای وفادار و دائمی کنیم. یعنی چی؟ چه دیتایی از مشتری هاتون الان دارید؟ هر کدومتون توی بیزینس هاتون چند نفر به شما مراجعه میکنن در سال، در ماه؟ چه اطلاعاتی ازشون دارید؟ آیا کاری کردید که اینا برگردن بخرید؟ محصول و خدماتی دارید که اینا دوباره برگردن به چرخه خریدتون؟ اگر ندارین که باید سعی کنید ایجاد کنید. اگر محصول شما جوریه که یک بار در سال میخره یا چند سال یه بار میخره و بیشتر نمیتونه بخره، باید کاری کنید که شما رو به دیگران توصیه کنه. با تکنیک ها، نه همینجوری حرف و گفتگو. باید کاری کنید که مبلغ شما بشه، به صورت غیر مستقیم بهش ازش درخواست کنید در لحظه که اون خریدها اتفاق میفته. یکی از آیتم هایی که میتونه به رشد شما کمک کنه حفظ مشتری های فعلیتونه و دعوت از اونها برای اینکه دوباره برگردن به چرخه خرید. دعوت حرفه‌ای. پس اطلاعات مشتری طلا و گنج کسب و کاره که خیلی بهش بی‌توجهن. یا اطلاعات تو سررسید دارن یا توی فایل خسته دارن، براش برنامه‌ریزی ندارن، SMS های تکراری که همه دارن میدن و میدن. ساپورت، پشتیبانی، پیشنهاد از به مشتری 10 برابر سالهای قبل شده. چرا حواست به مشتری‌های قدیمیت نیست؟ مشتری‌های راضی، مشتری‌های وفادار قطعاً داشتی. اگرم که نداشتی باید ببین ایراد کار کجا بود. پس اگر این کارو بکنی فروش‌های بعدیت رو تضمین می‌کنی و میتونی علاوه بر اون محصول اصلی که داری به اون مشتری میفروشی، محصول‌های مکملی رو در زنجیره محصول داشته باشی که روی آمار فروش تاثیرگذار باشه. یادآوری‌های هوشمندانه میفرستی و شرایطی رو ایجاد می‌کنی که مشتری‌ها خوشحال باشن که شما رو انتخاب می‌کنن. بحث وفادارسازی مشتری در حال حاضر که الان داریم با هم صحبت می‌کنیم، جنسش خیلی فرق کرده با سال‌های قبل. سال‌های قبل این کار خیلی راحت‌تر بود. الان خیلی از بیزینس‌های تکنیک‌ها رو بلدن و دارن هوشمندانه عمل می‌کنن. اگر نتونی مشتریاتو خوب ساپورت کنی و حفظ کنی، حفظشون می‌کنه. بعد اینا همینجوری باز گروه ممکنه براش تلاش می‌کنیم که در ذهنشون بسازیم. صبح تا غروب که داریم فکر می‌کنیم چرا مشتری نمیاد، چرا نیومد، چرا پیام نداد. اگر بشینم استراتژی در بیارم، برنامه در بیارم که چجوری مشتریامو راضی‌تر نگه دارم، رو فروشم اثر خواهد گذاشت. افزایش سطح رضایت مشتری و برگردوندنش به چرخه خرید مجدد بیزینس منو ثروتمند میکنه. مورد بعدی در فروش قیمت گذاری هوشمندانه است. هوشمندانه قیمت گذاری کن. خیلی از صاحبین کسب و کار قیمت گذاریشون به شدت مشکل داره. یعنی هیچ استراتژی پشتش نیست. اکثریت که اصلا میان بر مبنای رقبا قیمت گذاری میکنن، چون ارزش خاصی رو نمیتونن به خدماتشون اضافه کنن. همه چند میدن، ما هم همینو میدیم، یا همه چند میدن، ما 5 تومن هم کمتر میدیم. یعنی میاد سر قیمت رقابت میکنه و بدترین نوع رقابت رو شروع میکنه. یکی از آیتم هایی که میتونه رو فروش شما تاثیر بذاره قیمت گذاری هوشمندانه است. استراتژی چیه تو قیمت گذاری؟ 16 مدل استراتژی قیمت گذاری داریم.
نفوذ در بازاری، باندلینگی، خامه کشی، کدومی؟ اگه نمیدونی کدومی داری از بازار تبعیت میکنی، باید تجدید نظر کنی. اول باید اون تفاوتایی که گفتم رو ایجاد کنی، بعد رو قیمت گذاری تجدید نظر کنی. یا حتی اگر قیمتت با بازار یک دسته، ارزشی اضافه کن که از دل اون ارزش تعداد بیشتری بهت مراجعه کنن. پس قیمت گذاری هوشمندانه خیلی تاثیر داره و یکی از آیتم هایی که رو بحث قیمت گذاری خیلی اهمیت داره، تنوع قیمت در سبد محصول و خدمات منه. قیمت پایه، قیمت اقتصادی، لوکس، این طیف رو من دارم رعایت میکنم در همون حوزه‌ای که هستم یا نه همه قیمت ها یه دسته. میتونم مثلا میگم اگر یه محصول خاص و لوکسی دارم میتونم اقتصادی ترش رو داشته باشم، یا اگر محصول اقتصادی دارم میتونم خاص ترش هم داشته باشم. بعد این عدم تعادلی که بین این محصولات هم رو میتونم به درستی به مشتریم انتقال بدم که فقط خودم میدونم. هم اقتصادی دارم، هم اینو دارم، هم اونو دارم، فقط خودم میدونم. بچه‌ی خدمات هم همینه. من صرفا دارم میگم محصول، منظورم یه محصول فیزیکی قابل لمس نیست. خدماتی ها اونی که آموزش میده، اونی که درمانگره. طیف متنوعی باید داشته باشیم. اگه نداشته باشیم نمیتونیم مشتری ها رو نگه داریم در بلند مدت. اینا در میرن یه جا دست ما. مورد سوم که میتونه روی فروش من تاثیرگذار باشه، پیشنهادهای ویژه و انحصاریه. محدودیت میذارم در تعدادی که آوردم، برای که واقعا اون تعداد خاص بوده و به مشتریهای خاص معرفی میکنم. یک سری محصول داشتم که میخوام روش آف بذارم که نقدینگیم زیاد بشه، یه پیشنهاد ویژه رو در یک موقع خوب سال میذارم که اون محصولات بره. برای مشتری هایی که همیشه در کنار من هستن امتیازهایی قائل میشم که اینا همراه من بمونن، حداقل منو فراموش نکنن. پس من بر اساس اون طبقه بندی که گفتم، یه سری محصول دارم پرسود، کم سود، کم خرید، پر خرید و طبقه بندی مشتری هایی که گفتم، همیشه میام یک سری پیشنهادات طراحی میکنم که این پیشنهادات مشتری منو شگفت زده کنه. پیامک تکراری که همه دارن میدن و کسی تو گوشیش نمیخونه، پیام‌های یک دستی که هیچ تنوعی توش نیست، دیگه منو نجات نمیده. پیشنهاداتی که همه دارن انجام میدن و در استوری ها داریم میبینیم، دیگه نجات دهنده بیزینس ها نیست. باید فکر شده باشه. کمپین های فروش خاص، کمپین های فروش مناسبتی، همه اینا جزو پیشنهادات ویژه‌ایه که میتونه فروش من رو تحت تاثیر قرار بده. مثلا اگر پیشنهاد ویژه‌ای در طول سال برای مشتری‌ها نداری که براشون کمپین بذاری، در طول سال واقعا بازنده‌ای، چون همه دارن کمپین میذارن. اگر بلد نیستی برو یاد بگیر، ولی نگو که ما نتونستیم بفروشیم. تو دلت میدونی خیلی‌ها تونستن بفروشن. مردم الان خیلی عادت کردن، میدونن که ولنتاین کمپینه، روز مادر کمپینه. چه مناسبتایی داریم که همه کمپین میبندن؟ باز شب عید هم خودش یه جور کمپین هم متفاوته، پیامش متفاوته. ببین تونستی تو پیشنهادات ویژت کار کنی، تو قالب کمپین به مشتریات ارائه کنی، این کمپین ها و پیشنهادات مشتری های قبلی رو دوباره بیدار میکنه. یه سری اصلا عادت کردن، مثلا میدونم تو بلک فرایدی فلان برند واقعا تخفیفش خوبه، صبر میکنه تا اونجا تا بره تخفیف بگیره. رفتار مصرف کننده تغییر کرده. اگر پیشنهادات تو تغییر نکنه، فروشت یا ثابته یا میاد پایین. بعد ببین آینده پژوهی چی میگه؟ میگه با این قیمت دلار، با این وضعیت اقتصادی مردم، به هر حال باز یه سری هستن که دارن میخرن، اما تو کارهایی کردی که جزء انتخاب این دسته از آدم ها باشی؟ درست رفتار کردی؟ درست برنامه ریزی کردی؟ یا نه همش ذهنت تو حاشیه بوده؟ ذهنت رو دو تا چیز بوده: محصولم، آمارم، رقیب داره چیکار میکنه.
اگر فروشت چالش داره و الان اینجا نشستی داری بهش فکر میکنی، قطعا یکی از این کارا یا چند تا از این کارا رو نکردی. پس حواست باشه پیشنهادات ویژه رو در فروش ترک نکنی. روش‌های پرداخت متنوع، ارسال سریع، لحن خوب، تخفیف به موقع، جشنواره به موقع، کمپین به موقع، اینا همه چیزیه که میتونه روی ذهن مخاطب به شدت تاثیرگذار باشه. یکی دیگه از آیتم هایی که روی فروش شما میتونه اثر بذاره تبلیغاته. صاحبین کسب و کار از تبلیغ میترسن، مخصوصا کسبه. اصلا احساس میکنن پول دور ریختنه. یعنی یه گاردی نسبت به این موضوع دارن که وحشت میکنن از تبلیغ. به جای اینکه بترسید برید تبلیغ خوب رو یاد بگیرید. تبلیغی نیست که صرفا شما یه عددی رو بدید 5000 تا تراکت چاپ کنید همینجوری بدید دست مردم بریزن دور. تبلیغی نیست که یه پیام خیلی معمولی برای یه پیج معمولی که توش هیچ کاری نشده بدیم بقیه تبلیغ کنن. نه، پیامتو قشنگ بساز، هوشمندانه از ابزار درست استفاده کن، بودجه تبلیغاتی تو مدیریت کن، در بخش‌های مختلف تقسیم کن، تبلیغ کن. هم به پول توجه کن، هم به پیام توجه کن، هم به جایی که داری انتشار میدی توجه کن، هم اندازه گیری کن. این میشه برنامه‌ریزی برای تبلیغات 5M. حالا اینکه تبلیغ من تو چه ساختاری باشه، باید توی یکی از ساختارهای تبلیغاتی باشه که اون برای بچه‌ای که حالا علاقه‌مند هستن که خودشون کار تبلیغاتشون رو انجام بدن، ما تو آموزشامون داریم. الان بخوام وارد تبلیغات بشم خیلی وقتتون رو میگیره. تک تک نکته‌هایی که دارم میگم بابت اینه که شما یه تلنگری بهتون بخوره که این کارو انجام داده بودم، این تکنیکو انجام داده بودم، بیزینس مدل داشتم، برای مشتری پیشنهاد ویژه داشتم، اگه نداشتم باید برم دنبالش. کجا برم دنبالش؟ هر جایی که فکر می‌کنی خوبه. من خودم به شخصه دارم این همه دوره برگزار میکنم، هم خصوصی دارم هم گروهی، اما اصلا خودمو پیشنهاد نمیدم. میگم هر جایی که خودت فکر میکنی خوبه. نسخه رایگان هست برو ببین، دوره گروهی هست برو شرکت، میخوای مربی خصوصی بگیری برو بگیر، اما یه کاری برای کسب و کارت بکن. نشین الان که این همه آموزش اومده تا دلت بخواد آموزش هست. حالا نسخه های پولی چجوریه؟ احتمالاً پشتیبانیشون بهتره و ما که به قطع یقین خودمون پشتیبانیمون واقعا یه کیفیت متفاوتی نسبت به بازار داره، دقیقاً دست مراجع رو میگیریم قدم به قدم باش میریم جلو. چون این مطالب وقتی که در عمق میره و حجمش زیاد میشه ممکنه فرار باشه، ممکنه اون شخصی که مراجعه کرده 20% یا 30% رو بتونه برای انجام بده. آموزش که هست، علمم که ما تولید نمی‌کنیم. اجرا مهمه. این نکته‌هایی هم که الان امروز گفتم نکته‌های اجراییه، نکته‌های کاربردی، داره تلنگر میزنه به صاحب کسب و کار. میتونی این سوالا رو جواب بدی؟ این کارا رو تا الان کردی؟ اگه نکردی برو یه فکری باحالش بکن. پس از تبلیغ نترس. کیفیت پیجتو خوب بکن، کیفیت سایتتو خوب کن. تراکت هم حتی میتونی داشته باشی، تراکت خلاق بزن، یه پیام خوب، ساده، شفاف، دعوت به اقدام قوی بذار. در جایی تبلیغ بده که میدونی مخاطب هدفت هست. ببین چقدر راحت برمی. این که ما در حقیقت تبلیغی موفق بیرون میایم یا نه واقعا همچین چیزی نیست. تبلیغ نیاز به قلق گیری داره، برای همین با بودجه های کوچیک و بودجه های تست باید شروع بشه، اما در نهایت فیدبک مثبت رو قطعاً به شما خواهد داد. تکنیک بعدی که میتونه روی فروش اثر بذاره این مورده که فرایند خریدمون رو راحت کنیم برای مشتری. مشتری از چه درگاه‌هایی با من آشنا میشه؟ مراجعه حضوری، پیجم، سایتم، از کجا داره با من آشنا میشه؟ از تمام این مراحلی که داره با من آشنا میشه یک تجربه داره کسب میکنه یا نه فرق میکنه؟ مثلا اگر حضوری میاد پیش من سریعتر دارم کارشو انجام میدم، اگر تو پیج پیام داده پس فردا جوابشو دادم، 3 روز بعد جوابشو دادم. یا تو سایت رفته خرید کرده پشتیبان نداشتم بستش دیر رسیده دستش. میتونی فرآیند خرید مشتریات رو آسون کنی، از هر کانالی که بهت میرسن همون تجربه خرید آسون و لذت بخش رو داشته باشن. همین میتونه روی فروش تاثیر بذاره.
یکی از کلاینت های من در ورودی سایتش خیلی خوب بود، یعنی اینجوری بود که از سوشالش، از پیجش خیلی راحت می اومدن رو سایت، ولی تعداد افرادی که خرید میکردن کم بود. به طراح سایت گفتیم رو بررسی کنیم، گفتیم چرا این همه دارن میان رو لندینگ خرید نمیکنن، یا این لندینگ مشکل داره، طراحیش براشون جذاب نیست، وقتی میان پشیمون میشن، یا یه سری کارا اینجا پیچیده است. دیدیم یه سری کارا پیچیده است، موقع خرید و واریزی اطلاعات بیش از حد از مشتری خواسته. مثلا ایمیل هم اجباری خواسته بود، خیلی ایمیل نداشتن تا حوصله نداشتن بزنن، ترک میکردن سفر. پس من برای اینکه بتونم فروشم مدیریت کنم، فرایند خرید رو هم باید راحت کنم. خب نکات فروشم تموم شد، میخوام جمع‌بندی کنم. اگر من دنبال افزایش فروش هستم، از 3 راه میتونم فروشم رو زیاد کنم. افزایش مشتری، یعنی آدم‌های بیشتری منو ببینن. افزایش میانگین خرید مشتری، یعنی وقتی که داره از من خرید میکنه به جای یه محصول 2 تا محصول از من بخره. و افزایش دفعات خرید مشتری، به جای اینکه 1 بار یا 2 بار در سال از من بخره، 4 بار در سال از من بخره. چیکار کنم که این 3 تا آیتم به این سادگی با موفقیت روبرو بشه؟ ذهنیت من باید با ذهنیت کارآفرین‌های موفق همسو بشه. مهارت پروری رو باید از وظایف خودم بدونم. کسب و کار من باید مدل داشته باشه، نقشه راه داشته باشه. مشتری هام رو باید درست طبقه بندی کنم، درست نیاز سنجی کنم، در خور نیازشون محصول طراحی کنم، محصول تغییر بدم، محصول ایجاد کنم. یکی از مشکلاتی که من با بچه‌هایی که تو کار هنر و صنایع دستی دارم همینه. خودش به محصول و تخصصش ایمان داره، اون محصول هیچ ویژگی جذابی با بازار دیگه نداره، نسل تغییر کرده، خواسته تغییر کرده، این هنوز تعصب داره روی هنرش. پس من باید نقشه راه هم آپدیت باشه. من متخصص، من خوب، من همه چی دون، همه چی تموم. آیا این توانایی برای بازار الان مناسبه، جذابه؟ نمیدونم. باید بررسی کنم، نقشه راه هم آپدیت کنم، محصولامو بازبینی کنم، تعصباتمو کم کنم، حواسم به نیاز و خواسته مشتری هام باشه. شما دقت کنید 5 سال پیش، 6 سال پیش هیچ پزشکی رو ما در بستر آنلاین و اینستاگرام نمیدیدیم. اصلا پزشک و درمانگر در شأن خودش نمیدید که تو اینستاگرام تولید محتوا کنه. یعنی چی کار؟ یا خیلی از برندهایی که الان داریم میبینیم تو اسنپ و دیجیکالا دارن قسطی میفروشن، توی پلتفرم های قسطی رفتن، اصلا با اینجور ابزارا کار نمیکردن. میبینید چقدر جنس بازار تغییر کرده؟ الان چقدر درمانگر داریم که تو اینستاگرام دارن فعالیت میکنن. دندون پزشکی داریم، زیبایی داریم، زنان، سونوگرافی، ارتوپد، فیزیوتراپی، همه چی داریم. چه برندهایی رو الان داریم میبینیم که با پلتفرم های اقساطی دیجیکالا و اسنپ دارن کار میکنن؟ تمام برندهای خوب ایران هم تو دیجیکالا هستن، هم تو اسنپ هستن. جنس بازار تغییر کرد، اینا هم تغییر کردن. حالا صاحب کسب و کار کوچیک نشسته پای تعصباتش، میگه منم و محصولم و بازارم نه تو اینستاگرامه، نه سایت داره، نه با دیجیکالا کار میکنه، نه با اسنپ کار میکنه، نه با تروب کار میکنه، نه کانال تلگرام داره، نه CRM داره، هیچی نداره. بعد بهش میگم داری از چند درصد پتانسیل بیزینست استفاده میکنی؟ 10% هم نیست. خب معلومه که رو فروش تاثیر میذاره و قطعا تو این بازار رقابتی دیجیتال آنلاین محور که وضعیت اقتصادم داره تاثیر میذاره، تو گم میشی. خانم و آقا نشستن رو مبل، 0 تا 100 خرید 1 سالشون رو میتونن از طریق اینترنت با سرچ انجام بدن و تو حضور نداری؟ میگی من با دیجیکالا کار نمیکنم، سخته، با اسنپ کار نمیکنم، اینو از من میخواد، پیج ندارم، حوصله تولید محتوا ندارم. عقب میمونی دیگه. پس ذهنتو درست کن.
مدل کسب و کارتو در بیا، بعد ببین از کجاها صدات باید به کاربرات برسه. بعد از اینکه صدات به کاربرت رسید، برنامه‌های فروشتو بیا مشخص کن، شفاف کن، سفر مشتری رو ایجاد کن، تجربه خوب برای مشتری‌هات خلق کن. روی بحث‌های روانشناسی فروش برو مطالعه کن. برو ببین فروش مغز محور چیه، روانشناسی فروش چیه، ذهنخوانی مخاطب، کلاینت، مشتری چیه. کدوم یکی از این نکات در کسب و کار تو میتونه تاثیرگذار باشه. بیا رو فروشت یکی یکی پیاده کن. خودت نتیجه رو میبینی. خب مرسی که تا این لحظه صبر کردید. متشکرم از همتون. مبحث من امروز تموم شد. سعی کردم نکات خیلی کاربردی و اجرایی رو بگم که در ذهنتون یه دغدغه ایجاد کنه که سراغش برید. چند تا از بچه‌ای که الان امروز بودن یا صدای منو بعداً میشنون، حتی بچه‌ای هستن که در دوره‌های من هستن، این مفهومی که الان انتقال دادیم یک مفهومی بود که مرور بر کلیات بیزینس بود و تلنگر بود که ببینیم چه کاری میشه انجام داد، چه کاری باید کرد. این کارهایی که گفتیم، این نکاتی که گفتیم از واجبات اجرایی در بیزینس‌های امروزه.